اومدیم با یه ماشین شاسی بلند که به نظر من بهترین شاسی بلند ایران هم میتونه باشه. امید جان یه GLS 63 برات آوردم. فقط GLS 63 نیست، برابوس 800 حتی. برابوس 800 همینقدر که قیمت این ماشین بوده، همین قدم قیمت تقویت ماشین بوده که آدم تبدیلش بکنه از جی 63 AMG معمولی به یه برابوس 800. امید تو گفتی قیمت این ماشین رو باید بدیم که تقویتش کنیم. حالا یه سوال ازت دارم، قیمت این ماشین چقدر بوده؟ قیمت این ماشین یه چیزی در حدود 200,000 یورو بوده و 200,000 یورو تبدیل کردنش از GLS 63 AMG که خودش خیلی خفنه آره؟ به یه برابوس 800 باز هم 200,000 یورو. باز هم یعنی این ماشین 400,000 یورو در اومده. بعد 200,000 یورو دیگه هم میدی تقویتش میکنی. دقیقاً. یعنی دقیقاً خب میتونی دو تا ماشین بخری. یا میتونی تبدیلش بکنی به یه چیزی که بچه‌ها بیان بهتون نشون بدم. به یه چیزی که خفنه. به نام اینجا رو یعنی بخونیم برابوس ماسترپیس که تو خود برابوس این جزو تاپ ترین ماشیناست. یعنی تاپ ترین تیونینگ هایی که برابوس خودش بهت پیشنهاد میتونه بده. دلیلش چیه که اینجوریه؟ خب ببین این دیگه کامل تقویت شده. مثلا یه کاری که خیلی‌ها میکنن اینه که بدنه ماشین رو تبدیل میکنن به برابوس، و مثلا تایراش، رینگاش، بادی کیت، گلگیر و اینا، و حتی موتور رو تقویت میکنن به 700 800 900 پی اس. اوکی. اسب بخار. آره. ولی یه کاری که نمیکنن اینه که تو دوزیش رو تغییر نمیدن. اوکی. یا نمیدنش به کارخونه اوکی. برابوس این کارو بکنن. و به نظر من خفن ترین چیز این ماشین تو دوزیشه. واو. ولی بیا از بیرون شروع کنیم. لیتس گو. اول از همه امید رینگا رو نگاه کن. خیلی قولن. 24 ان. نگاه کن چقدر خیلی. میدونی به آلمانی به اینا چی میگن؟ چی میگن؟ گولی دکل. گولی دکل. اوکی. گولی دکل مثل همون دربای چا میمونه دیگه، درسته؟ آره درباره مال فاضل آب. مال فاضل آب. دقیقاً. آره. ببین این رینگا مثلا هر 4 تاشون با تایر بخوای بگیری تو مایای 15 تا 20,000 یورو. اوکی. 4 تا رینگ با لاستیکاش 15 تا 20,000 یورو. بعد بهش میگن در چا. در چا. که چای گرونی آقا بوده ببین خودش. این چیزی که توی رینگا خیلی خاصه، خیلی تکه، ترمزا رو دیگه نمی‌بینی. معمولا آدم یه رینگی که رو ماشین سوار میکنه باز ترمزاش رو می‌بینه، دیسک ترمز هم می‌بینه. بعد ولی دیسکش مشکیه ولی دیده نمیشه. علاوه بر اون خب این ماشین کلا بادی کیت داره. یه نمای خیلی بسته داره این ماشین. آره. می‌دونی؟ یه سته، یه دیواره. ببین خیلی غول میشه با این کار. شبیه لیموزینه. البته خب ما خیلی به لیموزین هم نزدیکیم. اجازه بده به بچه‌ها توضیح بدیم که چرا این ماشین اسمش GLS. اوکی. خب بیس اینا تو مرسدس G کلاسه. اوکی. خب یعنی G کلاس. چه معنی داره G واسه گلنده بوده. گلنده به فارسی میشه گلنده یه جورایی مثلا آفرود. آفرود به فارسی. گفتم به آره. فارسی گفت آفرود. یعنی قبلا جی ها رو میساختن، اولین جی ها رو که میساختن همه G بودن. آره. خب بعد جی چی اومد؟ این ماشین قبلا اسمش GLS نبود. اوکی. تو دوران سال مثلا 2010 2015 این ماشین GL بود. GL اگه یادته. خب نسل اول آره. اینا. و بعداً دیگه با فیس لیفت های جدید که ماشین از تو لوکس تر کردن آره. خواستن بگن این ماشین شاسی بلنده یعنی جیه آره. ولی جی ال، ولی ما داریم نزدیکش میکنیم به اس کلاس. دقیقاً GLS. دقیقاً همینه. خیلی جالب بود برام. من نمیدونستم اینو آره. واقعا. کاپوتم نگاش بندازیم. کرکرهشو بزنم از همینجا میذارم بالا. بعد یه چیزیش هم که خیلی جالبه، مثلا این قسمتش نارنجیه. میبینید این دوتا نارنجیه. من اولش فکرم یادشون رفته اینجا رو نارنجی کنن. دیزاین ماشینه. آره دیزاینشه خیلی باحاله. بعد علاوه بر اون داخل ماشین کلا نارنجیه. موتور رو ببین چی شده. واقعا واو داره. امید این کربن فایبر اینجا. آره این همش تبدیل شده دیگه تو برابوس. اوکی. به ماشین تقویتش کردن، همه دیزاین موتور هم عوضش کردن. بیس موتور یه 4 لیتر 8 سیلندر با 585 اسب بخار که اینجا تقویت شده به 800 اسب بخار. 800 اسب بخار. اینقدر موتورش تمیزه. اصلا من یه دونه گرد و خاک نمیبینم. تنها آشغالی که دیدم اینه. فقط یه دونه برگ دیدم. ولی خیلی تمیزه. بعد این گفتی کربونه. درسته این چه نوع کربنیه؟ من تازه دیدم. چرا اینجوری شکلش؟ دیگه مثلا رنگ نشده مثل کاربن فایبری که بیرون ماشینه. اوکی. اینجا نوشتن که این ماشین وی مکسش رو باز کردن تا 280. یعنی سرعت آخرش. سرعت آخر. ببین جی معمولی رو 210 بلوکه، برابوسش رو 240
اوکی. این GLS رو 280 که دیگه مثلا 300 به بالا نرید چپ بکنی با این ماشین. دیتیلای نارنجی داره، بعد همه اینجا کربن فایبر، اینجا رو کربن فایبر، اینجا نوشته برابوس. برابوس، آفرین. و خیلی خوشگله و اباحت داره. این اباحتش خیلی منو کشته. حالا که رسیدیم به عقب، ما اینجا داریم می‌بینیم که روی اگزوز یه کاور زدن که از کربن فایبره و اینجا نوشتن بی 4 تا بی داریم می‌بینیم. خب رو هر اگزوز یه برابوس. نگاه کنید بچه‌ها چقدر این صندوق عقب خوشگله. این یکی از دلایلی بود که من تصمیم گرفتم که امروز بیایم این ماشین رو ریویو کنیم. ببین چقدر خوشگله. ببین این گرون‌ترین تو-دوزیه که حتی میتونی انتخاب بکنی. این ماشین موقعی میشه برابوس ماسترپیس که خود برابوس تو-دوزی رو این انجام بده. ولی مثلا تو-دوزیایی که فرزند منصوری انجام میده که ما مثلا تو رولز رایس داریم خیلی خفن‌ترن. 100%. خب منصوری به نظر من مثلا یه پله از برابوس بالاتره. واقعا نظر من اینه. دست بزن به جنسش. چقدر خوبه. جالب نیست با اینکه برابوس ماسترپیسه به نظر من یه جوریه. آقا نظر شما چیه بچه‌ها؟ شما نظرتون برام توی کامنت‌ها بنویسید. هم عقیده اید با من که میگه این نارنجی خوشگله یا با امید؟ به خاطر نارنجیش نیست، به خاطر تو-دوزیش. سبک تو-دوزیشه یه جوریه. آره اینم راست میگی. ولی ببین دو لایه زدن اینجا رو. می‌بینی؟ آره. مثلا دو لایه اینور دو لایه اینور. ولی خب من میگم یه چیز خاص و تکه. مثلا چیزی نیست که من اذیت کنم. خب دیگه ماشین اگه نمیخواش خودم بردارم. آره حالا صندلی عقبش هم برقی انا. برقی میاد بالا. چه جالب. باشه این دقیقاً یکی از دلایلی بود که من بهتون گفتم این ماشین مخصوص ایرانه. ماشین 7 نفره، لوکس در حد اس کلاس، شاسی بلند مثل لکسوس. دیگه آدم چی میخواد؟ ببندیمش دوباره؟ ببندش. برقی باز بسته میشه. حتی اگه بیکار شدید با برق این ماشین بازی کنید. امید این ماشین مخصوص کمپه. نه من رفتم بخوابم. درو ببند. شب بخیر. بذار منم بیام. نه بذار منم بیام. نه بذار منم بیام. خیلی باحاله نه؟ جا داره. یعنی تک نفره باشه میتونی عقبش دوشک بندازی. دو نفرم باشه. دو نفرم میشه. آدم خفه بشه تو ماشین. اینجوری؟ آره. ولی خب این کسی که 400,000 یورو پول ماشین میده شب میره هتل. معمولا سقفش جیره. سقفش جیره. به نظرم دیزاینش هم باحاله. بعد نارنجیه. چرم بود بهتر بود. اینجا موافق نیستم باهات. چون که ببین خود ماشینم چرمه، سقف حالا جیر اوکی دیگه. امید گیر ندیگه 400,000 تا پولشه. بریم بیرون. من با انتخاب چرمش اوکی نیستم فکر می‌کنم. بریم جلوی ماشین رو نگاه بندازیم. جلوی ماشین که یه نگاهش میندازیم، این چرم استراکچرش اشتباهه. این باید چرم صاف می بود. ولی دیزاینش هم خیلی شلوغش کرده. آخه نه اینا مثلا اومدن ادای نمیدونم چرم کروکودایل رو در بیارن و اینا. این چرم اشتباهه به نظر من. نه این چرمو می‌زدن. بعد به نظر چند تا گاو کشتن چرم اینا رو مثلا درست کنن؟ نمیدونم. یهو خونده بودم که چند تا میکشن ولی به نظرت واقعیه چرمشون یا مثلا چرم گیاهیه؟ من شنیدم گیاهی هم هست. نه واقعا. مثلا تسلا میاد کلاه سر مردم میذاره میگه چرم ما گیاهیه. اصلا تمام ماشینش گیاهیه. مثلا اینجا نگاه کن. اینم باحاله نگاه کن. این کربن فایبر بنز نیست. این کربن فایبر برابوسه. اینو از اینجا میفهمی که این لوگو زیر رنگه. این روش یه رنگ اومده خیلی هم تمیزه. کلالاک میگن دیگه. این اول کربن فایبره، بعد لوگو میاد، بعد کلیر کوتینگش میاد روش. اوکی. از اینجا میفهمی که این کربن فایبر اصل برابوسه. مثلا فرمونش هم حال نمیکنم که چرمش در هم پرهمه. ببین مارک برابوس روی فرمون هم هست، ولی به نظر من اینجا مثلا جیر نارنجی میتونست باشه. خب کلا جیر نارنجی، اینجا چرم. ولی یه نکته امید، بنز اس کلاس خب معمولا یه دیسپلی خیلی بزرگ این وسط داره. خب این جی ال اس یعنی اس هم هست، ولی خب فرق داره دیزاینش. چرا؟ خب دیگه اینا داشبوردهای ماشین به این شکل ساختن و به این زودی نمیتونن تبدیلش بکنن به ناویگیشن های این شکلی. و حتی جی 2025 جی وگن 2025 نه اگه دقت کرده باشی درست همین شکلیه ناویگیشنش. این کدومش شکلیه. پسندته؟ راستش رو میخوای من با سبک این که یکم قدیمی تره بیشتر حال میکنم تا اونی که تبلت توریه. علاوه بر اون داخل ماشین خیلی راحته، جا داره اگه بخوایم خیلی کوتاش کنیم. ساوند سیستم بورمسته، هیتر داره، کولر داره. یه سانروف خیلی باحال داریم که امروز تو این هوای گرم میتونیم بازش کنیم. سقف پانورامیکش به اندازه میز غذاست. همینه. آره به اندازه میز غذاست. خیلی من عاشق این آپشنم امید. من عاشق این آپشنم جدی میگم. یکی این یکی ماشین کروس. صدا اگزوزش عالی. خب آدم قشنگ توی شاسی بلندی نشسته. چی می‌خوای امید؟ همینطوری هیچ کاری نداشتم. حالا بریم سراغ فضای عقب ماشین. بفرمایید. ماشین خودتونه. امید خداییش راحت نیست. اون نه. صندلی جلویی رو میتونی یکم بدی جلو واسه تبلت داریم اینجا که البته الان وصل نیست. خب من الان صندلی رو بدم جلو. این تازه آپدیت می‌خواد. من خواستم این صندلی رو الان چطوره؟ خودت بیا بشین نظر بده. بگو بهم راحته یا راحت نیست. مانیتور داریم. اینش میاد پایین. اینجا دوباره یه تبلت این وسط. میتونی ورش داری اینطوری بگیری تو دستت همه کارهای ماشین رو انجام بدی ولی الان
کانکت نیست. بشین بگو راحته یا نه. الان اگه من بخوام اینجا بشینم خدایش ببین عقب همیشه راحت نیستی. اگر بتونیم اینو تنظیم کنیم این صندلی‌ها رو که معمولا باید بشه. تو درت آره. نیست، آره. تو دارم خب پس راحت. نه ولی میدونید چیه؟ اگه دنبال این توقعش بالاست. ببخشید داشتم. نه بفهم. اگه دنبال مثلا راحتی هستی به جای GLS 63 باید GLS 600 مایباخ بخرید که اون مدل مایباخش هم هست. مدل مایباخش هست که اون دیگه واقعا تبدیل میشه به یه اس کلاس شاسی بلند. واو. که این عقبش دیگه مثلا صندلی طوریه که این صندلی جلویی تخت میشه، میز داری، میز کار در میاد که بتونی روش کار بکنی. امید به نظر من پشت ماشینم راحته. اوکی واسه بچه خوبه، واسه آدم بزرگ جالب نیست. واسه یه آپشنی هم داره که مخصوص خودمه. آقا بیاید اینجا رو ببینید. هم گرم کن داره هم سرد کن. کافمو میذارم اینجا، خب میذارم جوش بیاد. مخصوص خودمه واقعا. جوش نمیاد، فقط گرم نگرمی داره. مهران یه چالش، 30 ثانیه وقت داری یه ایراد این تو پیدا بکنی. یه ایراد تو 30 ثانیه. اگه پیداش نکردی تو باید 10 میلیون تومان. ایراد چطوری؟ یه چیزش خرابه. اگه تو پیداش کردی من تو بچه‌ها که کامنت میدن 10 میلیون تومان قرعه کشی میکنم. اوکی. اگه تو پیداش نکردی بعد از جیب خودت بری. لیتس گو. 30 ثانیه. 30 ثانیه وقت دارم. دکمه‌ش هم اوکیه، اینم اوکیه، اینم اوکیه. این شکسته. دیده شکسته. دستگیره شکسته. ببینید این مال دریچه چیزش بوده. میگن دریچه کولر. امید توش پوله. پوله؟ به خدا نگاه کن توش سکه 20 سنتیه. به خاطر همینم شکسته. آره توش سکه 20 سنتیه. منو دستم اگه بردارم امید حال میکنه. یه ماشین خرید توش پولم هست. بچه‌ها نمیدونم معلوم میشه یا نه. امید جان با بعد کسی شرط بستی. شرطو با اشکال نداره. بچه‌ها کامنت بذارید امید و مهران با یه قلب قرمز. 2 تا قلب قرمز، 2 تا خوبه. بعد بیشترین کامنتی که لایک خورد 10 میلیون رو میدیم به اون. اوکیه؟ یک هفته فرصت. یک هفته. اوکی. و اینم از عقب ماشین. لیتس گو بریم برای تست درایوش. اول از همه خب معلومه که همیشه تست درایو بعد یک راننده با تجربه حرفه‌ای، یکی که حداقل تو زندگیش پشت 50 تا جارو برقی نشسته. واسه همین من تصمیم گرفتم این سری خب من خودم رو قربانی کنم، خودم رانندگی کنم. بریم برای تست درایوش. سافت کلوز. به عجب آفتابیه. عجب روزی، عجب آفتابی. امید ماشین فرمونش خیلی نرمه. GLS دیگه. بیش از حد نرمه. یعنی من میتونم قشنگ مثلا با نصف انگشت داره تکون بدم فرمون. بچه‌ها G یا GLS تو کامنت ها نظر بدین. راست میگه. ریخت و اباحت G یا ریخت و اباحت GLS. ببین هیچی جیه 63 AMG 4x4 در تمام دو نمیشه. خیلی اون بمبه. آره یادته ماشین رو تست کردیم چقدر خفن بود. اصلا چقدر حال کردیم. اون واقعا دیگه اند اباحت بود. قول ماشینا. یکی از قول ماشینا. آفرین. قول دیگه مرحله آخر اجرایی. مهران دیگه نباید دیگه بهت بگیم مهران MK، باید بگیم مهران قول سوار. خواستم همینو بگم. هامر روندی، جی 4x4 در توان 2 روندی، GLS 800 براووس، رولز رایس کالینن، یعنی هرچی قوله همه رو تقریبا سوار شدم. یه تفاوتی که این ماشین با یه جی کلاس داره، خب روندنش راحته. روندنشون به نظرم مثل همن، ولی اوکی این راحت‌تره. جی کلاس مثل تانک میشینی. آره این راحت‌تره. اینا واقعا تخت گاز 280 میری باش تو. 280 راحت میری. میدونی ماشین واسه چی خوبه؟ این دوربین جلو رو بهت نشون میده. جدی؟ آره. واو چه باحال. حتی چراغ اینا بهمون میگه. کله‌تو نمیخواد بدی بالا. خب آماده یه نیش گاز برام. آره ولی باید بری لاین چپ بقیه. ببین سواریش عالیه، ماشین خیلی خفنیه. یکم محکم نیست به خاطر رینگاش و فنراش. آره یه ذره محکمه. این لوکس بودنش رو یکم میگیره چون که تبدیلش کردن به یه براووس 800. هم رینگای خیلی گنده ماشینو محکم‌تر میکنن، یعنی سفت‌تر میکنن، هم خب دیگه چیز اسپورتی که میشه. و علاوه بر اون ببین به نظر من ماشین بزرگیه ولی مثلا من اینجا جام یه ذره کمه. چرا؟ چون کنسول وسطش خیلی پهنه. اینجا یه تنگ میشه درسته؟ آره جا جلوش تنگ میشه. خب نگاه کن تمام صفحات دیجیتاله و ویو اینا رو هم میتونی عوض بکنی. آره ویوی این جلو هم راحت میشه عوض کرد. این ماشین هداپش هم خیلی با کیفیته. این ماشین خدای آپشنه. خدای آپشن، هر آپشنی که بخوای داره. فول آپشنه مثل خودته. خودت هم فول آپشنی. من فول آپشنم. آره. امید یه سوال ازت دارم. فکر کنم برای بیننده‌ها جذاب باشه. بیشترین ضرر مالی که کارکنات به دادن، حالا تصادفی چیزی چقدر بوده؟ سر تصادف؟ آره. من یه بار با یه فراری تصادف کردم. خودت؟ آره خودم. کم زیاد گاز بهش دادم، عقبش رفت. اوکی. خوردیم تو در دیوار اتوبان. سال فکر کنم 2018 2019 بود. و خسارت ماشینی چیزی در حدود 140,000 یورو شد. 140,000. بعد بیمه بودی یا؟ آره بیمه بود.
اوکی. بعد خودت چقدر باید پرداخت می‌کردی؟ ما ماشین رو خراب فروختیم اون موقع دیگه تعمیرش نکردیم. اوکی. ولی ضرر کردی دیگه. نه پول خودمون در اومد. سوالت این بود؟ آره. مثلا این ضرر بود برای من توضیح دادی. تو ضرر پرسیدی؟ آره دیگه. از چه لحاظ ضرر؟ مثلا یکی اومده ماشین رو پارک کنه رینگو زده. خب داستانا پیش میان دیگه، روزانه پیش میاد این تو چیزا، یه رینگ خراب شه، یه سپر خراب شه. اوکی. مثلا اگه یکی از این خسارت‌ها مثلا تو مایه‌های مثلا آره. 5000 10000 ان دیگه. مثلا بیشتر ریاکشنی که نشون دادی چی بوده؟ من هیچ وقت ریاکشن نشون نمیدن رو چیزی. مثلا چی گفتی؟ هیچ اینطوری اوکی. میکنم. همین چیکار کنم؟ بزنی تو سر خودت. بدبخت شدم. حتی تو بدترین لحظه‌های زندگی من این کارو نکردم. اتفاقی که میفته بعد خون سرد بمونی. پس من اگه رینگ ماشین رو بزنم دیگه همه چیز اوکی دیگه. خون سردی مثلا. خب امید شتا ماشین چطوره؟ تست کن. خیلی خوبه. ببین صبونه اومد بالا. واسه شاسی بلند خیلی خوبه. واه. بعد این صدا اگزوزی هم که داره خیلی خفنه. ولی صدا اگزوز ام جی ها همه مثل همه، قبول داری؟ آره خب همه مثل همون دیگه. همون اگزوزه. همون موتور همیشه. میدونی تو این 63 ها همیشه 4 لیتره. امید حالا نوبت توه. خط چیزی روش ننداز، حواست باشه. یه چند تا آپگرید حالا بهت نشون میدم. بفهم. تو الان تو مود نوب سوار شدی. نوب تو بازی تازه هم کار. میگن این تو رو سی بودی کامفورت. اوکی. من میبرمش رو اس پلاس AMG داینامیکس رو اون میکنم. نمیشه یه بار دیگه من بشینم؟ نه. اینا رو بهم نگفته بودی. من اصلا بهش فکر نکرده بودم. اینا رو بهم نگفته بود. حالا وقت نامردی کردی. حتی به نظر من ویو فرمونم یکم عوضش بکنیم، خفن‌ترش بکنیم. خب بریم رو پرفورمنس. اینا فرق کردن. آره. بریم. اوه. حالا صدا اگزوزش چطوره؟ عالیه. عالیه. وای امید مثل موشک میمونه خودش. اصلا هداپ دیسپلی من فرق کرده. چطوره؟ عالیه. صداش عوض شد؟ صداش خیلی بهتر شد. ترمزش چطوره؟ وای سرمش گیجی شد. فیلم 1 2 3 اوه. واه 100 120 واه 130 140 160 189 تا باش رفتی همینطوری 3 ثانیه. خیلی باله، خیلی شتاب. خیلی هم امن ماشین، میدونی خیلی احساس امنیت میکنیم پشت فرمونش. مثلا داره گیج. این علامت چیه؟ پیچ یواش برو که داره واسه اون میاد. فکر کنم الان باید یواش بری. الان باید یواش بری خودش. اینا کن چقدر سنگینه. این ترمز که میکنی واقعا میفهمی ماشینو، تمام وزنش رو حس میکنی. امید کلام داره گیج میره. حالت بد شد؟ آره یه ترمز میزنی بعد یه ترمز حالت بد شد؟ ترمز نزن. ببین بو سوخته میاد. بو لنتای ترمز ماشینه. با خیلی بو سوخته بدی میاد. ولی خب 100 چند مصرف بود؟ 190 و خدا میدونه. بعد یه چیزی که جالبه نگاه کن الان دیسپلی ماشین میارن رو سوپر اسپورت. نگاه کن الان ببین چی شد دیسپلی ماشین. حتی گشتاورت هم بهت اینطوری میگه. انرژی بهت میدم. امید بله. بابا رنگ ماشین خودت دیگه نکن دیگه. بسه جان من برو مثل آدم رانندگی کن حالت دیگه. بد شد؟ 400,000 تا زیر پاته. الان داشت به من نزدیک 1000 نیوتن متر قدرت نشون میداد. چه حالی میده؟ خیلی حسو. بعد دوست دارم باید پیاده شم. این ماشین مثل تانکه. این واقعا حسن تانکو داره واسه من با این قدرتی هم که داره. اوکی. میخریش یا نه؟ نه. چرا؟ به نظرم اوروس آپشن بهتری نسبت به این. فرق میکنه، کاملا فرق میکنه اوروس تا این. خب ببین تو الان اگه سوار اوروس بشی این اتاقش یه چیزی در حدود فکر کنم 11 متر مکعب جا داره. واسه خانواده است این ماشین. آره راست میگه. 7 نفر هم هست. 7 نفره است، خیلی جا داره. مثلا این جون میده باهاش بریم مسافرت. امید به عنوان ماشین دوم، ماشین اولیت که BMW سری 7 درسته، لیموزین با راننده. خب حالا نظر چیه واسه مسافرت‌های طولانی با این ماشین بری با راننده؟ من بشینم عقب این؟ نه. فایده نداره. جلو اصلا راحت نیست. پشت فرمون ببین خانوادگی بخوای بری مسافرت و خودت مثلا بابا باشی بخوای پشت فرمون بشینی بچه‌ها رو ببری، آره آپشن خیلی خوبیه. بچه‌ها برگشتیم به ساختمون استودیو یوتیوب. امید نظر چیه؟ لنت ترمز رو میفهمی؟ می‌کنی؟ آره خیلی. خب ببین به نظر من این ماشین واسه یه خانواده است که دست جمعی 5 نفره 6 نفره بخوان برن مسافرت. واسه این کار واقعا این ماشین حال میده. اگه گفتی مخصوص کدوم کشوره؟ مخصوص ایرانه. مخصوص ایران.
بچا نظر شما چیه؟ به نظر شما این ماشین برای تو ایران خوبه یا یه تویوتا یا یه لکسوس شاسی بلند؟ حتما برامون توی کامنت ها بنویسید و فراموش نکنید امید مهران با 2 تا خط کامنتی که بیشترین لایکو بگیره 10 میلیون تومان برنده میشه. یعنی الان تو این ماشین رو با یه تویوتا لند کروز مقایسه کردی؟